توی ویدیو قبلی با عبارات select و where آشنا شدیم و یاد گرفتیم که به چه صورت میتونیم از اونا استفاده کنیم. توی این ویدیو قصد داریم با عبارات order by and or و not آشنا بشیم. همچنین توی ویدیو قبلی یاد گرفتیم اگه نیاز باشه فقط قسمتی از کد اجرا بشه میایم اونو select میکنیم و روی دکمه execute کلیک میکنیم. همونطور که میبینید توی جدول پروداکت 295 رکورد رو داریم. میخوایم بر اساس ستون پروداکت کاتگوری آیدی و مقدار 6 سطرهای نمایش داده شده رو فیلتر کنیم. برای این کار از این کوئری استفاده میکنیم. کوئری رو که اجرا کنیم میبینیم که مقدارش به 43 رکورد کاهش پیدا کرد. زمانی که بخوایم سطرهای نمایش داده شده به ترتیب مقادیر موجود در یک ستون باشه میایم از عبارت order by استفاده میکنیم که بعد از دستور where نوشته میشه. من اینجا می نویسم order by، مثلا میخوام ترتیب مقادیر موجود در ستون product model ID باشه که همونطور که میبینید اگه از order by استفاده نکنیم مقادیر 25 28 30 بعد اون دوباره مقادیرش کم میشه 26 29 و الی آخر. برای نمایش به ترتیب بعد از عبارت order by اسم ستون رو می نویسیم product model ID و کوئری رو اگه اجرا کنیم می بینیم که سطرهای نمایش داده شده به ترتیب مقادیر موجود توی این ستون هست که 25 26 27 28 و الی آخر. برای نمایش به ترتیب ما میتونیم از چند ستون هم استفاده کنیم. مثلا اینجا سایز رو هم میتونیم توی دستور order by قرار بدیم که برای این کار بعد از اسم ستون اول یک کاما میذاریم، اسم ستون دوم و کوئری رو اجرا میکنیم. فقط نکته ای که باید اینجا بهش دقت کنیم این است که این کوئری اول میاد بر اساس ستون اولی که بعد از order by قرار دادیم نتیجه رو به ترتیب نمایش میده و سطرهایی که در این ستون یک مقدار مشابه دارن رو به صورت یه دسته در نظر میگیره. بعد از اون میره سراغ ستون دومی که جهت نمایش به ترتیب اینجا قرار دادیم. الان مقدار 25 توی پروداکت مدل آیدی یه دسته هستش که میاد سایز رو از رکوردهای اول تا پنجم به ترتیب نمایش میده 44 48 52 56 62 ولی دوباره میره سراغ مقدار 44 اون که از دسته‌ای که مقادیر پروداکت مدل آیدیشون 25 هست خارج شده و وارد دسته‌ای شده که پروداکت مدل آیدیشون 26 هست و تا سطر 13 هم که پایان دسته نتایج با مقدار پروداکت مدل آیدی 26 هستن رو ترتیب سایز نمایش میده و این ترتیب نمایش آخر ادامه داره. همچنین توی قسمت order by هیچ محدودیتی برای تعداد ستون وجود نداره و شما هر تعدادی که نیاز باشه با علامت کاما میتونید اسم ستون ها رو از هم جدا کنید و بنویسید. عبارت بعدی که میخوایم یاد بگیریم عبارت and به معنی و هستش. زمانی که ما میخوایم توی نتایج نمایش داده شده فیلتر انجام بشه گفتیم از عبارت where اسم ستون و مقادیری که مد نظرمون هست استفاده میکنیم که من میام این کوئری رو اجرا میکنم و نتیجه رو اینجا میبینم. حالا اگه بخوایم از بیش از یک ستون برای فیلتر استفاده کنیم میتونیم از عبارتهای and و or استفاده کنیم که اول من and رو توضیح میدم بعد میریم سراغ or. مثلا من میخوام نتایجی رو به من نشون بده که پروداکت کاتگوری آیدیشون 6 هستش و مثلا کالرشون رد هست. اینجا میایم از عبارت and استفاده میکنیم، اسم ستون دوم رو مینویسیم مساویه. گفتیم که ستون هایی که مقادیرشون متن هست باید بین دو تا کوتیشن قرار بگیرن. مثلا اینجا مینویسم رد و کوئری رو اجرا میکنم. میبینید که تعداد سطرها به 20 سطر کاهش پیدا کرد. ما برای فیلتر کردن هیچ محدودیتی توی تعداد ستون ها نداریم. من میخوام یه ستون دیگه اضافه کنم. اینجا
اینجا دوباره می‌نویسم and میخوام فقط ردیف هایی رو به هم نشون بده که پروداکت مدل آیدی شون برابر 25 هست. میام کوئری رو اجرا میکنم، میبینید که تعداد سطرها به 5 تا کاهش پیدا کرد. با این شرط که پروداکت کاتگوری آیدی 6 باشه، کالر رد باشه و پروداکت مدل آیدی 25 باشه. عبارت دیگه ای که میخوایم یاد بگیریم عبارت اور به معنی یا هست. اگه من بدون فیلتر کل رکورد های جدول رو بخوام ببینم، میام انتخابش میکنم، اکزیکیوت رو میزنم، میبینید که 295 سطر داریم. اینجا میخوام فیلتر کنم بر اساس اینکه مقادیر پروداکت کاتگوری آیدی برابر 6 هستند یا که میام از عبارت اور استفاده میکنم پروداکت مدل آیدیش برابر 20. میام کوئری رو اجرا میکنم، میبینید که اینجا 49 رکورد رو به ما نشون میده. بر اساس فیلتری که خواستیم، یعنی پروداکت کاتگوری آیدی مساوی 6 یا پروداکت مدل آیدی مساوی 20. اینجا میبینیم که بعضی از سطرها مقدار پروداکت کاتگوری آیدی 6 نیست ولی پروداکت مدل آیدی برابر 20. یعنی هر کدوم از این شرط ها باشه توی نتایج به ما نشون میده. و تفاوتش با اند اینه که زمانی که شما از اند استفاده میکنید باید دوتا شرط برقرار باشه، ولی زمانی که از اور استفاده میکنیم یکی از شرط ها برقرار باشه در نتایج نشون داده میشه. حالا ما میتونیم بیایم از ترکیب اند و اور هم استفاده کنیم. مثلا میخوام نتایجی رو به من نشون بده که پروداکت کاتگوری آیدی شون برابر 6 هست و به پرانتز می نویسم پروداکت مدل آیدی برابر 25 یا پروداکت مدل آیدی برابر 26. میام کوئری رو اجرا میکنم. اینجا اگه بخوایم این کوئری رو بررسی کنیم، ابتدا میاد فیلتر این قسمت رو انجام میده، یعنی رکورد هایی که مقادیر ستون پروداکت مدل آیدی شون 25 یا 26 هست رو انتخاب میکنه. بعد از اون چون اینجا از عبارت اند استفاده کردیم، میاد از بین نتایج داخل این پرانتز فیلتر رو بر اساس این انجام میده که پروداکت کاتگوری آیدی شون برابر 6 باشه. یعنی اینجا باید حتما پروداکت کاتگوری آیدی برابر 6 باشه که توی همه موارد میبینیم 6 هستش و پروداکت مدل آیدی هم میتونه 25 باشه هم 26. آخرین عبارتی که توی این ویدیو میخوایم یاد بگیریم عبارت نات هست. توی ویدیو قبلی با عبارت between آشنا شدیم که برای فیلتر کردن بر اساس بازه مورد نظرمون هستش. مثلا من میخوام جدول پروداکت رو فیلتر کنم بر اساس اینکه پروداکت مدل آیدی شون در بازه بین 2 تا 6 باشه. برای این کار می نویسم where product model ID between مثلا 2 و 6 که اگه کوئری رو من اجرا کنم نتیجه رو می بینم که شامل 28 سطر هستش. حالا اگه بخوام نتایجی رو به هم نشون بده که این بازه نیستنش، میام از عبارت not قبل از between استفاده می کنم که اگه کوئری رو اجرا کنم اینجا می بینیم که product model ID مون شامل بازه 2 تا 6 نیست. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردین. توی ویدیوی بعدی میریم سراغ دستورات اینسرت و آپدیت و همچنین با همدیگه مقدار نال رو بررسی میکنیم که ببینیم به چه معنی هستش. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و شیر کنید. همچنین برای اطلاع از ویدیوهای بعدی کانال رو سابسکرایب و علامت زنگوله رو فعال کنید.